بسم الله الرحمن الرحیم. بعد حمد بر خداوند و صلوات بر رسول علیه السلام. السلام علیکم دوستان عزیز. حدیث امروزمان باب در بیان فضل روزه در راه الله از برای شخصی که طاقت روزه گرفتن دارد بدون ضرر آوردن بر نفسش. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. این حدیث امام بخاری و امام مسلم الله تعالی رحمتشون کرده باشه روایت کرده هستند از ابو سعید خدری، صحابی بزرگوار الله تعالی از ایشان راضی باد، گفتند رسول الله علیه السلام هر بنده ای که روزه میگیرد یک روزه را در راه الله مگر اینکه الله اون انسان اون بنده را روی اون بنده را دور میگرداند به سبب روزه داشتن همین روز از آتش جهنم 70 تیر ماه. معنای این حدیث علما شرح دادند که هر انسانی که روزه میگیرد یک روزه را، خواه اون روزه فرضی باشد یا روزه نفلی، در راه الله به معنای یک معناش این است که یا که در غزوه باشد اون انسان اگر قوت داشته باشد به روزه گرفتن که ضرر به جانش نیاره، یا اینکه یک انسان خاطر الله فقط تنها و تنها روزه میگیرد از سمعت دور، الله به سبب همین روزه داشتن یک روزش اون انسان از دوزخ 70 تیر ماه، یعنی مسافه دوری 70 تیر ماه، به معنای اگر هر یک تیر ماهی که بیاید یک سال سپری می شود، همین خیلی حساب کند انسان 70 سال به سبب یک روز روزه داشتنش یا که فرض یا که نفل باشد الله اون بنده را از آتش دوزخ دور میگرداند. ببینید که چقدر ثواب و فضیلت کلان داشته است روزه داشتن یک روز به خاطر رضای الله. الله متعال عملهای ما و شما را خالصا به خاطر رضای خودش، خصوصا روزه های